سلام، امیدوارم که خوب باشید. توی این ویدیویی که بسیار بسیار مهم هست قراره که 100 تا فعل متضاد مهم رو که برای مکالمه 100% بهشون نیاز دارید رو در واقع کار بکنیم. برای هر فعلم یک مثال زدم که قراره با هم دیگه اون مثال ها رو هم کار کنیم و یاد بگیریم. اگه آماده هستید که شروع کنیم. فعل اول اون فعل رفتن هست. چی میشه به فرانسه؟ partir. partir یعنی رفتن. البته اگه اله هم گفتید غلط نیستش. partir. فقط فرق بین اله و partir بچه‌ها اینه که اله رو نمیتونیم همینجوری تنها استفاده کنیم. یعنی من نمیتونم بگم je vais، من دارم میرم. یا باید بگم je vais مثلا au parc، je vais au travail. یا تنهایی استفاده نمی‌کنیم. ولی partir رو چرا میتونم بگم je pars، یعنی دارم من میرم. حالا یه مثال. je pars en vacances. je pars en vacances یعنی من میرم به تعطیلات. partir en vacances یعنی به تعطیلات رفتن. je pars en vacances. خب برعکسش میشه ماندن. به فرانسهش میشه rester. rester. میتونید برای خودتون در واقع تیک بزنید ببینید که چند تا از این 100 تا فعل رو بلد بودید. یه مثال با rester. je reste chez moi. je reste chez moi. من میمونم خونه. جایی نمیرم. je reste chez moi. فعل بعدیمون چیه؟ جستجو کردن. آفرین. chercher. chercher. جستجو کردن. qui cherche trouve. qui cherche trouve. این یه ضرب المثلی که خواستم بهتون یاد بدم بچه‌ها، یعنی جوینده یابنده است. ما تو فارسی یک اصطلاح داریم، هر کسی که دنبال یه چیزی بره پیداش میکنه. یعنی هر کسی تلاش بکنه حتما میتونه اون به هدفش برسه. qui cherche trouve. ضرب المثله. یافتن، پیدا کردن، برعکسشه دیگه. trouver. آفرین. chercher برعکسش میشه trouver. یه مثال. je le trouverai certainement. je le trouverai certainement. certainement یعنی مسلماً، حتما. آن را پیدا خواهم کرد. حالا هر چی. je le trouverai certainement. je le trouverai certainement. خارج شدن، بیرون رفتن. sortir. sortir. یه مثال. je sors avec mes amis tous les week-ends. je sors avec mes amis tous les week-ends. یعنی هر آخر هفته من با دوستان بیرون میرم، یعنی میرم گردش. je sors avec mes amis tous les week-ends. برعکسش میشه وارد شدن. entrer. آفرین. sortir. entrer. وارد شدن. مثلا j'entre dans le bureau à 8 heures. j'entre dans le bureau à 8 heures. یعنی ساعت 8 وارد اداره میشم، یا وارد دفتر کارم میشم، یا وارد شرکت میشم. پایین اومدن، مثلا از پلا میای پایین یا از کوه میای پایین. descendre. بله. یه مثال. il descend du taxi avec précaution. il descend du taxi avec précaution. avec précaution یعنی با احتیاط. خب از تاکسی پیاده میشه. descendre de. از یک وسیله نقلیه پیاده شدن میشه descendre de. il descend du taxi avec précaution. بالا رفتن برعکسش میشه monter. براو. monter. je monte au 3e étage. یعنی از پلا میرم بالا، میرم به طبقه سوم. اگه خونه‌تون مثلا طبقه سومه میگی je monte au 3e étage. je monte au 3e étage. حرف زدن. parler. بله دیگه همه بلدین. حرف زدن میشه parler. مثلا je parle difficilement le français. je parle difficilement le français. من فرانسوی رو به سختی صحبت میکنم، یعنی برام سخت فرانسه حرف زدن. je parle difficilement le français. برعکسش میشه ساکت موندن، حرف نزدن. میشه چی؟ آها، میشه se taire. اگه درست گفتید یه آفرین به خودتون بگید. فعل سختیه se taire. یه فعل دو زمینی داریم se taire، یعنی ساکت شدن، ساکت موندن، حرف نزدن. مثلا je me tais quand tu parles. je me tais quand tu parles. وقتی تو حرف میزنی من ساکت میشم، من هیچی نمیگم. je me tais quand tu parles. رفتن. یه رفتن دیگه داریم aller. بله. مثلا je vais à la retraite l'année prochaine. je vais à la retraite l'année prochaine.
یعنی سال بعد میرم به بازنشستگی. میرم به بازنشستگی بچه یه اصطلاح، یعنی که بازنشسته میشم. Je vais à la retraite l'année prochaine. خیلی خوبه دیگه آدم بازنشست بشه و بره فقط بگرده. Je vais à la retraite l'année prochaine. برعکسش چی میشه؟ میشه اومدن. venir. آفرین. صرف فعلاش هم بلدید دیگه، همین فعلایی که داریم کار میکنی. نگید من ونیر رو بلدم، صرفش هم بکنید تو همه زمان ها. همه زمان ها. Je viens te chercher à la banque. Je viens te chercher à la banque. یعنی میام بانک دنبالت. میام بانک دنبالت. Je viens te chercher à la banque. Je viens te chercher à la banque. خریدن. acheter. آفرین. acheter. Je vais acheter des gâteaux à la pâtisserie. Je vais acheter des gâteaux à la pâtisserie. یعنی من میرم شیرینی یا کیک بخرم در قنادی. شیرینی فروشی رو میگیم la pâtisserie. Je vais acheter des gâteaux à la pâtisserie. برعکسش میشه فروختن. vendre. آفرین. vendre. امیدوارم صرف فعل اینم بلد بشی. vendre. مثلا il vend des livres d'occasion. Il vend des livres d'occasion. یعنی کتاب‌های دست دوم میفروشه. بچه‌ها دست دوم میشه دوکازیون. دوکازیون هر چیزی که دوکازیون، مثلا میگیم یک میز دست دوم، میگیم une table d'occasion. یک دوچرخه دست دوم. un vélo d'occasion. Il vend des livres d'occasion. دوست داشتنش میشه plaire. plaire. اگه ایمرم گفتید غلط نیست. plaire هم میشه plaire. مثلا cela me plaît. cela me plaît یعنی من از این خوشم میاد، از این چیزی که هست. حالا این cela به هر چیزی میتونه ربط داشته باشه دیگه. یعنی ازش خوشم میاد. cela me plaît. برعکسش دوست نداشتن. plaire برعکسش میشه déplaire. déplaire. مثلا cela me déplaît. اگه میخوایم اگه چیز خوشم نمیاد میگیم که je ne l'aime pas, je n'aime pas ça. میتونیم بگیم cela me déplaît. cela me déplaît. یعنی ازش خوشم نمیاد. از این حالا آپارتمان، از این خونه، از این ماشین، هر چی. cela me déplaît. توصیه کردن. conseiller. conseiller. Je te conseille de rester. Je te conseille de rester. یعنی بهت توصیه میکنم که بمونی. Je te conseille de rester. برعکسش میشه توصیه نکردن. déconseiller. déconseiller. یه د اولش بذاری. déconseiller. توصیه نکردن. مثلا je te déconseille de mentir. je te déconseille de mentir. یعنی توصیه میکنم بهت که دروغ نگی. mentir یعنی دروغ گفتن. je te déconseille de mentir. توصیه میکنم که دروغ نگی. اسباب کشی کردن یعنی بردن اسباب از یه خونه. déménager. آفرین. déménager. déménager. مثلا on vient de déménager. on vient de déménager. یعنی ما همین تازگی‌ها اسباب کشی کردیم. اسبابامون رو بردیم. venir de یعنی گذشته نزدیک. یعنی همین چند وقت پیش. on vient de déménager. اما برعکس اسباب کشی میشه اسباب آوردن. یعنی وقتی وارد خونه جدیدتون میشید میشه emménager. emménager. déménager بردن اساس. emménager آوردن. مثلا on emménage dans un mois. on emménage dans un mois. dans un mois یعنی یه ماه دیگه. یه ماه دیگه ما اساس میاریم. یه ماه دیگه ما اساس میاریم. on emménage dans un mois. شناختن، بلد بودن. connaître. connaître. je connais ce quartier. je connais ce quartier. یعنی من محله رو میشناسم. je connais ce quartier. برعکسش نشناختن. méconnaître. بچه اگه نمیدونستید méconnaître. méconnaître. مثلا je méconnais les lois. فکر کنید رفتید فرانسه یا کانادا یا کشور فرانسوی زبان، میگه که من ببخشید قوانین رو اینجا نمیدونم چه شکلی است. je méconnais les lois. قوانین رو نمیشناسم، بلد نیستم. یا هر مثال دیگه ای. دانستن. savoir. بله دانستن savoir. je sais comment ficeler ce paquet. je sais comment ficeler ce paquet.
بلدم چجوری این پاکت رو با تناب ببندم یا با نخ ببندم. فیسله یعنی با نخ و تناب بستن. Je sais comment ficeler ce paquet. ندانستن چی میشه؟ ignorer. ignorer یعنی ندانستن. مثلا j'ignore la réponse. j'ignore la réponse یعنی من جواب بلد نیستم. نمیدونم دیگه. j'ignore la réponse. بچه یک کلمه با ignorer داریم. ignorance. ignorance به معنی جهالت و نادانیه. جهالت و نادانیه. لباس پوشیدن فعل دو ضمیره لباس پوشیدن. s'habiller. s'habiller فعلش دو ضمیر است. مثلا je m'habille hâtivement. je m'habille hâtivement. hâtivement یعنی با عجله. با عجله لباسامو میپوشم. اصلا دقت کنید ما فعلای دو ضمیره رو مصدرش رو ریشش رو با سو میگیم s'habiller. اما وقتی با جو مثلا صرف میگیم جو سبی. جو سبی نگیم میخندم بهتون. خواهش میکنم. je m'habille. je m'habille, tu t'habilles, il s'habille, nous nous habillons, vous vous habillez, il s'habille, elle s'habille. اینم داخل پرانتز بگم که از این ویدیو مهمتره. اگر شما صرف فعلایی که بلد هستید رو بلد نباشید آقا جون فرانسه صحبت نکنید. فرانسه صحبت نکنید. کنجوگزون صرف فعل از هر چیزی مهمتر تو زبان فرانسه. je m'habille, habitement. حالا لباس در آوردن چی میشه؟ اگه درست گفتید آفرین. se déshabiller. حالا habiller, déshabiller. se déshabiller. مثلا je me déshabille dans une minute. je me déshabille dans une minute. یعنی یه دقیقه دیگه لباسامو در میارم. یه دقیقه دیگه لباسامو در میارم. گذاشتن یک چیزی یه جایی. mettre. آفرین. mettre. مثلا je mets les clés dans ma poche. je mets les clés dans ma poche. یعنی کلیدا رو میذارم توی جیبم. برعکسش میشه برداشتن. enlever. mettre برعکسش میشه enlever. enlever. مثلا je ne peux pas enlever ces cartons. je ne peux pas enlever ces cartons. من نمیتونم این کارتونا رو بردارم یا بلند کنم. هر دو تا معنی رو میده. je ne peux pas enlever ces cartons. آوردن منظور آوردن اشیا و نه انسان ها. apporter. apporter. apporte-moi un verre d'eau. apporte-moi un verre d'eau. یه لیوان آب برام بیار. برعکسش بردن. بردن اشیا. emporter. apporter. emporter. emporter. یعنی بردن اشیا. مثلا je vais emporter mon déjeuner aujourd'hui. je vais emporter mon déjeuner aujourd'hui. یعنی امروز میخوام غذامو با خودم ببرم. با خودم ببرم. déjeuner یعنی ناهارم. ناهارم با خودم ببرم. حالا آوردن انسان ها چی میشه؟ امنه. امنه یا امونه. اینجوری هم تلفظ میشه. امن تزمی اوسی. امن تزمی اوسی. امن یعنی بیار. دوستاتم بیار. مهمونیه دیگه. دوستاتم بیار. امن تزمی اوسی. بردن آدم ها. امنه. امنه. مثلا j'emmène mes enfants à l'école. j'emmène mes enfants à l'école. یعنی من بچه ها میبرم به مدرسه. پر کردن. مثلا یه دیوانی چیزی. remplir. مثل finir صرف میشه. remplir. مثلا je ne sais pas remplir ce formulaire. je ne sais pas remplir ce formulaire. formulaire یعنی فرم. مثلا فرم استخدام. فرم مهاجرت. هرچی. من بلد نیستم این فرم رو پر بکنم. je ne sais pas remplir ce formulaire. برعکسش میشه خالی کردن. به فرانسه میگیم vider. vider. vide ton verre. لیوان تو خالی کن. vide ton verre. vide ton sac. بچه یعنی چی vide ton sac؟ اینو تو کامنت ها برام بذارید ببینم معنیاشو میدونید. دو تا معنی داره vide ton sac. برام تو کامنت ها بگذارید. فرستادن. بله envoyer. envoyer. مثلا envoyez-moi votre email. envoyez-moi votre email. یعنی ایمیلتون رو برای من بفرستید. envoyez-moi votre email.
حالا دریافت کردن میشه merci recevoir recevoir دریافت کردن. Je viens de recevoir mes documents. Je viens de recevoir mes documents. یعنی همین تازگی ها مدارکمو دریافت کردم. Je viens de recevoir mes documents. اجازه دادن. Permettre. Permettre. مثلا permettez-moi de passer. Permettez-moi de passer. مثلا اجازه بدید من رد بشم. Permettez-moi de passer. ممنوع کردن چی میشه برعکسش؟ Interdire. Interdire. مثلا le médecin interdit le sel aux patients. Le médecin interdit le sel aux patients. یعنی پزشک دکتر نمک رو برای بیمار ممنوع میکنه. میگه نباید بخوری. Le médecin interdit le sel aux patients. پیدا کردن. Trouver. Trouver. مثلا je ne peux pas trouver son adresse. Je ne peux pas trouver son adresse. نمیتونم آدرسشو پیدا کنم. برعکسش میشه گم کردن. چی میشه؟ perdre. perdre یعنی گم کردن. Ne perds pas ton passeport. Ne perds pas ton passeport. پاسپورتتو گم نکنی ها. Ne perds pas ton passeport. راه رفتن. قدم زدن. marcher. marcher. Je marche 5 km par jour. Je marche 5 km par jour. یعنی من روزی 5 کیلومتر راه میرم. Je marche 5 km par jour. دویدن چی میشه برعکسش؟ courir. courir. Je cours pour arriver au bus. Je cours pour arriver au bus. یعنی میدوام که برسم به اتوبوس. دادن یک چیزی به کسی. اینو دیگه همتون بلدید دیگه. donner. donner. مثلا je donne des fruits à mon lapin. Je donne des fruits à mon lapin. یعنی من به خرگوشم میوه میدم. برعکسش میشه گرفتن. prendre. prendre. donner, prendre. Ne prends pas mon stylo. یعنی خودکارمو نگیر یا خودکارمو بر ندار. Ne prends pas mon stylo. خوردن. غذا خوردن. manger. manger. Je viens de manger une pizza. Je viens de manger une pizza. یعنی همین الان یه پیتزا خوردم. برعکسش آشامیدن، نوشیدن. boire. یه مثال. Je ne bois pas d'alcool. Je ne bois pas d'alcool. یعنی من الکل نمیخورم، نمی نوشم. پرسیدن سوال. demander. demander. Je vais demander à mes amis. Je vais demander à mes amis. یعنی از دوستان میرم بپرسم. برعکسش جواب دادن. répondre. répondre. réponds à ma question. réponds à ma question. یعنی به سوالم جواب بده. ظاهر شدن. apparaître. apparaître. soudain il apparaît devant moi. soudain il apparaît devant moi. یه دفعه جلوی چشام ظاهر میشه. برعکسش میشه ناپدید شدن، غیب شدن. disparaître. disparaître. il disparaît dans la foule. il disparaît dans la foule. یعنی توی جمعیت غیب شد، ناپدید شد. il disparaît dans la foule. فراموش کردن. oublier. j'oublie les prénoms. j'oublie les prénoms. یعنی چی؟ یعنی من اسمای کوچیک فراموشم میشه. اما به یاد آوردن، به خاطر آوردن. se rappeler. se rappeler. مثلا je me rappelle pas son nom. je ne me rappelle pas son nom. یعنی من اسمشو یادم نمیاد. هل دادن، فشار دادن به سمت جلو. pousser. pousser. مثلا je pousse la porte lentement. je pousse la porte lentement. یعنی درو آهسته آروم هل میدم تا در باز بشه دیگه. برعکسش میشه کشیدن. tirer. tirer. مثلا tire les rideaux.
tire les rideaux یعنی پرده ها رو بکش. دوست داشتن اینجا میشه aimer. J'aime le coucher du soleil. J'aime le coucher du soleil. یعنی من از غروب خورشید خوشم میاد. غروب خورشید رو دوست دارم. برعکسش متنفر بودن. détester. بله détester. Je déteste le noir. Je déteste le noir. Le noir اینجا یعنی تاریکی. من از تاریکی متنفرم. Je déteste le noir. نگه داشتنه. یه چیزی یا یه کسی. Garder, bravo, garder. Je cherche quelqu'un pour garder mon enfant. Je cherche quelqu'un pour garder mon enfant. دنبال یه نفر میگردم که بچه منو نگه داره. رها کردن. abandonner. پس garder میشه abandonner. رها کردن، ول کردن. Ils abandonnent leur chien. Ils abandonnent leur chien. اونا سگشون رو رها میکنن، ول میکنن. تموم کردن. finir. finir. Je vais finir dans quelques instants. Je vais finir dans quelques instants. instant یعنی لحظه. یعنی چند لحظه دیگه کارم تموم میشه. تا چند لحظه دیگه کارم تمومه. Je vais finir dans quelques instants. شروع کردن میشه بله دیگه commencer. finir, commencer. Il commence à comprendre. Il commence à comprendre. یواش یواش داره متوجه میشه. یعنی شروع کرده به فهمیدن. یعنی یواش یواش داره متوجه میشه. گریه کردن. pleurer, pleurer. arrête de pleurer. arrête de pleurer. بس دیگه گریه نکن. arrête de pleurer. برعکسش خندیدن. rire, rire. ne ris pas, c'est sérieux. ne ris pas. یعنی نخند. c'est sérieux. یعنی جدیه. شوخی نیست. جلو رفتن. avancer, avancer. avance un peu. یکم برو جلو. avance un peu. عقب رفتن. reculer, reculer, reculer. reculer s'il vous plaît. لطفا برید عقب. فکر کنم تو صف وایسادی. بخوایم یه کمی نفس بکشید. میگیم یکم برید عقب، انقدر من نزدیک نشید. reculer s'il vous plaît. پایین آوردن. baisser. baisser. مثلا پایین آوردن صدا یا قیمت. baisse le volume. baisse le volume. volume یا صدا رو بیار پایین. baisse le volume. حالا بالا بردن. élever. élever. مثلا n'enlève pas ta voix. n'enlève pas ta voix. بچه این انش اینجا افتاده. اینجا یه ان داره متاسفانه من بعد نوشتم میره. n'enlève pas ta voix یعنی که صداتو بالا نبر. n'enlève pas ta voix. کم کردن. réduire. réduire. کم کردن هر چیزی. مثلا قیمت حتی. سرعت. هر چیزی. مثلا le gouvernement doit réduire les prix. یعنی دولت باید قیمت ها رو بیاره پایین. چه خبر اینقدر رفته بالا؟ le gouvernement doit réduire les prix. زیاد کردن. augmenter. augmenter. le patron doit augmenter le salaire. le patron doit augmenter le salaire. یعنی که پاترون یعنی رئیس. رئیس باید رئیس اداره یا شرکت باید حقوقا رو بره بالا. ضرب کردن. عملیات ریاضی. multiplier. multiplier. tu sais multiplier؟ یعنی ضرب کردن بلدی؟ جدول ضرب بلدی؟ tu sais multiplier؟ برعکسش تقسیم کردن میشه diviser. diviser. مثلا 12 divisé par 2 égale 6. 12 divisé par 2 égale 6. یعنی 12 تقسیم بر 2 میشه 6. 12 divisé par 2 égale 6. شارژ کردن. charger. charger. مثلا n'oublie pas de charger ton portable. n'oublie pas de charger ton portable. یعنی یادت نره که موبایلتو شارژ کنی.
دشارژ شدن، خالی شدن شارژ همون دشارژه. شارژه، دشارژه. و باتری و دشارژه. ما باتری و دشارژه. یعنی باتریم قراره یعنی به زودی خالی میشه. باتری موبایلم. ما باتری و دشارژه. ساختن مثل ساختمون. construire. construire. Notre entreprise construit des matériels de sport. Notre entreprise یعنی شرکت ما construit میسازد des matériels de sport یعنی تجهیزات پزشکی میسازد. مثلا حالا خراب کردن détruire. construire, détruire. L'alcool détruit la santé. الکل سلامتی رو نابود میکنه، خراب میکنه. وارد کردن، واردات. importer. importer. Actuellement, on importe beaucoup de Chine. Actuellement, on importe beaucoup de Chine. در حال حاضر ما خیلی چیزا رو از چین وارد میکنیم. On importe beaucoup de Chine. صادر کردن میشه میشه exporter. exporter. Nous exportons des tapis. Nous exportons des tapis. ما فرش صادر میکنیم. بردن. بردن مسابقه البته. gagner. gagner. مثلا Notre équipe va sûrement gagner ce soir. Notre équipe va sûrement gagner ce soir. یعنی اکیپ ما، تیم ما مسلماً حتما امشب برنده خواهد شد. sûrement یعنی حتما. حالا باختن چی میشه؟ perdre. بله perdre هم به معنی گم کردنه هم به معنی باختنه. مثلا Notre équipe ne peut pas perdre. یعنی تیم ما نمیخواد بازنده باشه، نمیخواد ببازه. پس گنیه پردر، بردن باختن. از جای مهاجرت کردن یعنی از شما الان توی کشورتون هستید میخواید برید مثلا به یک کشوری دیگه. اونو بهش میگیم émigrer. émigrer. On émigre souvent pour réussir. On émigre souvent pour réussir. ما بیشتر وقتا برای موفق شدن مهاجرت میکنیم، یعنی از کشورمون میریم. حالا وارد کشور دیگه شدن، مثلا می‌خواستی مهاجرت کنی فرانسه، الان وارد فرانسه شد میشه ایمیگره. ایمیگره این دوتا خیلی مهمه. ایمیگره کشور خودت رو رها کنی، ایمیگره وارد کشور دیگه بشی. Je vais immigrer en France. یعنی به زودی وارد فرانسه میشم، یعنی مهاجرت میکنم به فرانسه. ویزامو گرفتم و تمام. Je vais immigrer en France. اینو برای همتون آرزو میکنم. استخدام کردن. استخدام کردن میشه embaucher. embaucher یعنی استخدام کردن. embaucher. Ce restaurant embauche du personnel. Ce restaurant embauche du personnel. یعنی رستوران پرسنل استخدام میکنه، یعنی نیرو میگیره دیگه، داره استخدام میکنه. Ce restaurant embauche du personnel. حالا اخراج کردن میشه licencier. licencier. Vous ne devez pas me licencier. Vous ne devez pas me licencier. یعنی شما نباید من اخراج کنید. Vous ne devez pas me licencier. لاغر شدن maigrir. maigrir. خود maigre یعنی لاغر. maigrir. Je veux maigrir. میخوام لاغر بشم. Je veux maigrir. چاق شدن grossir. grossir. خود گرو یعنی چاق. گرو و گروس یعنی چاق. grossir فعلشه. J'ai peur de grossir. J'ai peur de grossir. یعنی میترسم چاق بشم یا از چاق شدن میترسم. J'ai peur de grossir. سفید کردن blanchir. blanchir. خود blanch یعنی سفید، یه ایر اضافه کنید مثل فعل finir صرف میشه. blanchir سفید کردن. مثلا La neige a blanchi partout. La neige a blanchi partout. یعنی برف همه جا رو سفید کرده. سیاه کردن برعکسش میشه noircir. noircir. La fumée a noirci les murs. La fumée a noirci les murs. یعنی دود دیوارا رو سیاه کرده. La fumée یعنی دود.
ازدواج کردن. se marier فعل دو ضمیر است بچه. Je me suis marié il y a 2 ans. Je me suis marié il y a 2 ans. یعنی 2 سال پیش ازدواج کردم. طلاق گرفتن. Divorcer. Divorcer. J'ai divorcé il y a 5 ans. J'ai divorcé il y a 5 ans. مثلا من 5 سال پیش طلاق گرفتم. J'ai divorcé il y a 5 ans. خوشحال کردن، راضی کردن. Contenter. Contenter. On ne peut pas contenter tout le monde. On ne peut pas contenter tout le monde. ما همه رو نمیتونیم راضی بکنیم یا خوشحال بکنیم. ناراحت کردن، ناراضی کردن. برعکسش میشه mécontenter. Mécontenter. Je ne voulais pas te mécontenter. Je ne voulais pas te mécontenter. یعنی من نمیخواستم تو رو ناراحتت بکنم. مردن. دور از جون شما. Mourir. Mourir. Mon ami est mort il y a 6 ans. گذشتهش میشه mort. Mon ami est mort il y a 6 ans. دوست من مثلا 6 سال پیش از دنیا رفت، مرد. متولد شدن. Naître. Naître که با être هم صرف میشه. Naître. Je suis né en 2001 مثلا. در سال 2001 دنیا اومدم. Je suis né en 2001. باران باریدن. Pleuvoir. Pleuvoir. Il va pleuvoir ce soir. Il va pleuvoir ce soir. یعنی امشب قراره بارون بیاد. Il va pleuvoir یعنی قراره بارون بیاد. برف باریدن. Neiger. Neiger. Il a neigé hier. Il a neigé hier. یعنی دیروز برف بارید. Il a neigé hier. هم pleuvoir هم neige فقط با il صرف میشن. قرض دادن به کسی دیگه. Prêter. Prêter. مثلا tu peux me prêter 5000 euros? Tu peux me prêter 5000 euros. میشه 5000 یورو به من قرض بدی یا میتونی 5000 یورو به من قرض بدی. قرض گرفتن میشه emprunter. Emprunter. مثلا puis-je emprunter ta voiture? Puis-je emprunter ta voiture? موفق شدن. Réussir. Réussir. J'ai réussi mon examen. J'ai réussi mon examen. امتحانمو قبول شدم. موفق شدم تو امتحانم. شکست خوردن. échouer. échouer. البته اگه قطرم گفتید درسته. échouer. J'ai échoué à l'examen. J'ai échoué à l'examen. یعنی چی؟ یعنی تو امتحان شکست خوردم. مردود شدم. خشک کردن. sécher. sécher. اصلا ما سشوار یک کلمه فرانسویه که ما تو باش خوش میکنیم. sécher. Je vais sécher le linge. Je vais sécher le linge. یعنی میرم که لباس شرکار لباسایی که شستم رو خشک کنم. Je vais sécher le linge. برعکسش میشه خیس کردن، مرطوب کردن. mouiller. mouiller. مثلا je mouille mon mouchoir avec de l'eau de Cologne. Je mouille mon mouchoir avec l'eau de Cologne. eau de Cologne یعنی آب همون اود کلون دیگه در واقع. اود کلون رو بهش میگیم. اصلا اود و کلون یکم فرانسویه. یعنی من دستمالمو با اود کلون خیس میکنم. Je mouille. دو تا الهاش هم تلفظ نشه. Je mouille mon mouchoir avec de l'eau de Cologne. خب اینم فعل صداممون. امیدوارم که بیشتر این فعلا بلد بوده باشید و اگرم نه که خب یاد گرفتید. خیلی فعلای دیگر هم براتون دوره شد و کلی هم جمله که برای مکالمه استفاده میشه رو یاد گرفتین. ممنون میشم اگر خوشتون اومد دوست داشتید لایک کنید، کامنت بگذارید تا کانال ما هم یه رشدی داشته باشه. وقتی لایک میکنید میتونید ویدیوهای بیشتری رو از ویدیوهای قدیمی از 3 سال پیش ویدیوها رو برای شما یوتیوب نمایش خواهد داد. اما اگه لایک نکنید ممکنه کمتر بهتون نمایش داده بشه. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'ici et au revoir.